سلام و صبحتان بخیر. بسیار زود خوش آمدید. سلام، صبح شما بخیر، صبح همکارایتان بخیر. امید که صبح را به خوبی و به خوشی آغاز کرده باشید. جهان سپاس، ممنونتان جناب استاد که آمدین. جناب استاد، اگر توکل را در اقتصاد تعریف بکنیم و تفاوتش تنها با آرزو و دعا بدانیم چی حالی خواهد شد؟ قربانتان، الله مثال در قرآن عظیم شان مهربانی میکند و من یتوکل علی الله فهو حسبه. کسی که به الله متعال توکل بکند کفایتش میکند. بنابراین توکل در لغت به معنای اعتماد داشتن و در اصطلاح شریعت اعتماد داشتن به الله متعال، یعنی اعتماد و باور قلبی داشتن به اینکه الله متعال کافی و شافی ماست. بنابراین در اقتصاد هم کسی که متوکل باشد به الله متعال همیشه کامیاب می باشد، موفق می باشد و در امورش برکت نصیبش میشه. بله جناب استاد، گاه یک فرهنگ و رواجی که در کشور عزیز ما افغانستان وجود دارد، زمانی که در یک کار تنبلی میکنیم یا زمانی که در یک کار تدابیر آنچنانی که لازم هست مد نظر نمیگیریم، ما میگیم که توکل ما به خدا باشد. حالا اگر ما تفکیک بکنیم و تفاوت واقعی توکل را از تنبلی و عمل نبودن تشخیص بدیم، این گونه توکل چی خواهد بود که توکل واقعی چی هست؟ واقعا توکل یک چند خصوصیات داره. یکی توکلی است که انسان تلاش میکنه، از ابزار و وسایل استفاده میکند، بعدا باز میگه توکل به الله. این توکل واقعی است. اما تنبلی است که انسان همیشه از وظایف پایگریزی میکنه و تلاش نمیکند و تن آرزو میکند. این دعا نیست، این تن آرزو کردن است. بنابراین انسان زمان میتونه موفق باشد که تلاش و ابزار استفاده بکنه. مثال بزنم، اگر یک انسان زمان متوکل گفته میشه که دانه را بر زمین میکاره، بعدا دعا میکنه خدا باران بباره یا او را آبیاری میکنه، این توکل است. و این رقم نیست که دانه را هم کش نکنی بعد از بگویی من متوکل هستم. قسمی که پیامبر صلی الله علیه و حدیث مشهوری است که شخصی آمد پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت که چی کردی شترت؟ گفت شتر توکلش به الله کردم. بس پیامبر صلی الله علیه و برش گفت که تو زانی شترت میبندی، بعد از او توکلش به الله میکردی. مولانا به این شعر بیان میکنه، میگه گفت پیامبر با آواز بلند با توکل بازی اشتر ببند. وقتی که میخوای یک اقتصاد، یک کار بیزنس تجارت شروع بکنی، تمام ابزار سرمایه را مهیا بساز، ابزار و وسایل مهیا بساز، هدفت تعیین بکن، بعدا توکلت به الله بکن که برکت در دست الله است. رزق روزی حقیقی در دست الله است، اما تلاش و پشتکارش مربوط ما میشه که باید بکنیم. بله جناب استاد، گاهی ترس ما، استراب ما و اینکه ما شکست نخوریم، دغدغه های فکری ما میشه و ما معمولا در ادامه شکست میخوریم. توکل چقدر میتونه کمک بکند که ما ترس از اشتباهات را کاهش بدیم و همچنان عملکرد عالی و تصمیم های عالی را در راستای موفقیت های اقتصادی و تجاری داشته باشیم؟ واقعا تجاری که توکل به الله داشته باشد، او ترس و استرس نمی داشته باشه. همیشه فرصت های تجارتی و اقتصادی برش مهیا شود، از او خوبتر استفاده می کند، به نفع خود، به نفع جامعه خود، به نفع مردم خود از این استفاده می کند. کسانی که توکل نداشته باشند به الله متعال، طبعا استرس می داشته باشند، استراب می داشته باشند و سرمایه گذاری کردن میتونن. همیشه بهانه میزنن که شرایط مساعد نیست، بعضی گمرک ها بلند است، محصول بلند است، این بهانه را میزنن. اما کسی که توکل واقعی به الله متعال داشته باشد، تمام ابزار و وسایل را آماده میسازد، بعد از او اقدام میکند. یک شخصی آمد پیش حسن بصری رحمت الله علیه، گفت من توکل به الله متعال دارم اما نارام هستم، یعنی آرامش ندارم. حسن بصری رحمت الله علیه برش گفت که تو واقعا توکل نداری. اگر به الله متعال قسمی که الله گفته که شما به او توکل داشته باشی، تو آرامش می داشته باشی و تو آرام می باشی. تو در حقیقت توکل نداری. جناب استاد، در روزگار امروزی که در قرن 21 ما زندگی می کنیم، یک مشکل بسیار بزرگی را در میان جوانان، در میان صنعتکاران و سرمایه‌گذاران
مشاهده میکنیم که تعادل بین توکل و همچنان تلاش را مراعات نمی کند یا گهگاه استفاده از اسباب و علوم را خیلی ها مقدم میداند، گهگاه اینها را کاملا ترک می کند و خود را متوکل میداند. ایجاد تعادل میان استفاده از وسایل، استفاده از علوم، استفاده از مهارت ها و همچنان توکل چقدر مهم هست که ما تعادل ایجاد بکنیم و چگونه باید این تعادل را ایجاد بکنیم؟ واقعا یک داستان مشهور است. در زمان خلیفه دوم اسلام حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یک تعداد افراد آمدن پیش حضرت عمر و برشان گفت که شما چی گونه مردم هستی؟ شما چی گروه مردم هستی؟ گفت ما متوکلون هستیم، ما کسایی هستیم که بر الله متعال توکل کردیم. حضرت عمر گفت شما متوکل نیستی، شما کسایی هستی که بالای دیگر خودت تکیه کردی. باید متوکلون کسی می باشه که تلاش میکنن. الله متعال پیامبر صلی الله علیه و در حدیث مهربانی میکنه، میگه کسی که بر الله متعال حق توکل را ادا بسازه الله متعال روزیش میده. بازی مثال میزنه، مثال پرنده را میزنه. میگه که پرنده که صبح از خانه خود گرسنه میبره اما شب اشکم سیر دوباره بر خانه خود برمیگرده. چرا دیگه چیز مثال نداره. ایره به خاطر مثال میته پیامبر صلی الله علیه و که پرنده از خانه خود حرکت میکنه. بنان یک کسی که میخواد یک تجارت شروع بکنه، یک میخواد اقتصاد بالا داشته باشه، میخواد یک سرپای خود استاد شود، حداقل حرکت بکنه، تلاش بکنه، ابزار و وسایل استفاده بکنه. ما اگه پیش دکتر میریم نسخه بگیریم اما دوا را بگیریم او را استفاده نکنیم ما صحتمند نمیشیم. بنان اگر میخوایم که دقیق متوکل باشیم و از ابزار و وسایل استفاده بکنیم و او را تا استفاده کنیم که ما بهتر شویم و خوبتر شویم. بله. جناب صاحب در لابلای صحبت ها ما یک بود قضیه را بسیار مشگافی کردیم، این که در کنار توکل استفاده از اسباب، از تلاش، از علوم مهم هست. حالا اگر قضیه را بودی دیگه هم بحث بکنیم، اگر ما از همه اسباب استفاده کنیم، از علوم استفاده بکنیم اما توکل ما به الله سبحانه و تعالی نباشد، اگر همراهی الله سبحانه و تعالی نباشد، قطعا ما به موفقیت خواهیم رسید. بدون شک کسایی که به الله متعال توکل میکنن و کفا بالله وکیلا، کسی که به الله توکل میکنه برش کفایت میکند. اما واقعا اگر انسان بدانه در بود روانشناسی یا بود اقتصادی یک موضوع را که آدم بررسی بکنه دقیق میفهمه که هر زمانی برای تو موفقیت نصیب میشه که تو به الله متوکل داشته باشی. توکلت به الله باشه. اگر توکلت به الله نباشه تو در بسیاری کارهای خرد هم جرأت نمیکنی، استرس و استراب و چی می داشته باشی، نمیتونی که در زندگیت موفق شوی. یعنی توکل جزء بسیار مهمی هست که ما را هم انرژی میبخشه، هم جرأت میبخشه و هم در کارهای ما موفقیت به بار میآورد. بسیار سپاس جناب استاد، ممنونتان. اگر بحث امروزی را جنبندی بکنیم و در قالب یک پیام به هموطنان عزیز ارائه بکنیم چی عالی خواهد شد؟ مهمترین بخشی که در یک تجارت، یک اقتصاد خوبتر به انسان میشه معمولا این است که انسان ابزار و وسایل و اهداف خود را تعیین بکند، بعدا توکل خود را به الله بکند. وقتی که انسان صبح از خانه میبره این دعا است که میخوانه که بسم الله توکلت علی الله فهو حسبه لا حول ولا قوة الا بالله. کسی که صبحکی از تو به کار خودم میبره باید توکل خود هر صبح تجدید بکند، به الله متعال بکند تا در کار و بارش برکت نصیب شود. جهان سپاس جناب استاد و ممنون از هموطنان عزیزی که تا این حال همراهی کردن، با ما بودن و برنامهشان را تماشا کردن.